ادامه بحث های آموزشیمون میرسیم به اینکه میخوایم همون برنامه رو که قبلا نوشته بودیم عدد پرفکت نامبر ها رو محاسبه میکرد، میخوایم اینها رو این دفعه با بحث های مولتی تریدینگ و اینها بنویسیم. خب من میخوام این کار بکنم. ما یه برنامه داشتیم به صورت خطی میومدیم محاسبات انجام میدادیم، میگفتیم آقا مثلا شروع کن از عدد 1 تا 100,000 هر چقدر بازار ما عدد اول هستش رو چکار کن؟ محاسبه کن و نشون بده. من این دفعه میخوام به جای اینکه توی خطی محاسبات انجام میشه، میخوام این کار بکنم. مثلا بیام اینو به 10 تا ترید این شکل، میام این ترید مثلا بشه فرض بر مثال 1 من، این یکی بشه ترید T2 من، یکی بشه مثلا ترید T3 من و به همین شکل تا بریم برسیم به ترید T10 ما. یعنی هر کدوم از اینها رو به یه ترید تبدیل کنم میشه T1، این بشه T2، این بشه T3 تا بحث ترید T10. خب یه بزن که اینطوری خطی بردازش بشه بیاد این اتفاق بیفته. مثلا بیاد ترید T1 من، ترید T1 اگه من باشه، بیاد از 1 رو کنترل کنه تا عدد مثلا چند دو 10,000. ترید T2 من بیاد این کار رو بکنه. یعنی میخوام وارد بشده در اگر پاروی پروسسینگ بیایم چکار کنیم اینها رو محاسبه کنیم. خب تا مثلا این هم بیاد تا 20,000 محاسبات انجام بده. خب این میشه ترید T2 من. خب و به همیشه میگیم روی ترید چند؟ T3. خب و این ترید T3 ما میشه. میگیم این هم مثلا این عدد، این هم میاد از 10,000 و ترید T2 که میومد از مثلا 10,000 و تا 20,000 چک میکرد، ترید T3 من هم بیاد از عدد 20,000 و تا 30,000 رو چکار کنه؟ کنترل کنه. که در اگه 1 میخوام به نحوی یه پردازشی رو که به صورت خطی انجام میشد بس برای ترید ها تبدیل کنم به حدودن اینطوری پیش میگیم تا ترید چند جوری سنت مثلا ما نکته میذاریم اینطوری تا میگیم یه ترید چند T10. خب همیشه ترید به فرض ما T10 ما که میاد از عدد به فرض مثلا اگه آخرش باشه میشه 90,000 تا 100,000 رو کنترل میکنه. ببینید گفتم حتما قبل از اینکه ویدیو رو نگاه کنید برید توی آپارات تمام خب ویدیوهای شماره 25 تا حتما بحث آموزش مالتی تریدینگ تا 30 رو نگاه کنید، چون اگر اینها رو نگاه نکنید این مفاهیمی که من توضیح میدم متوجه نخواهید شد. ببینید اینجا خب ما بحثای گفتیم دیگه پاور پروسسینگ رو داریم، اما پاور پروسسینگ به معنی واقعی نیست، یعنی چون امکان پذیر نیست که به صورت معنی واقعی پیاده سازی بشه، به صورت کانکرنسی داره اینا پیاده سازی میشه. اما شما فرض کنید اینا بسن دارن به صورت موازی با هم اجرا میشن. اینکه ببین آموزشا من بحثای پاور پروسسینگ و مالتی تریدینگ و اینا کاملا و بحث‌های کانکرنسی و اینا رو آموزش دادم، اما دیگه اینجا بیشتر روی بحث پیاده سازیش زوم میکنم. خب اومدیم چیکار کردیم؟ من اومدم توی این مثال یه تست اف ایجاد کردم که دو تا عدد میگه، یه عدد اینو میگیره که همون 100,000 مونه، تی هم تعداد ترید رو میگیره اینجا فرض کنید 10. اومدم یه فایل ایجاد کردم توی سایتون به نام PNNT میشه پرفکت نامبر مالتی تریدینگ. خب که این تست اف من میاد این ایمپورت میکنه PNMT رو و پابه پرفکت نامبرش رو برامون پیاده سازی میکنه، زمان شروع و زمان پایان رو چکار میکنم محاسبه میکنم. فقط نسبت به مثال های قبلی یادتون باشه حتما فایل setup.py رو چکار کنید باید عوض کنید، باید اکستنشنتون اسمش رو بذارید PNMT که از فایل چی بودش کنه PNMT.pyx اینو ایمپورتش کنه. خب و بعد گفتیم که بیاد testup تابع پرفکت نامبر رو چکار میکنه فراخوانی میکنه. یعنی وقتی میایم تو این فایل NMT خب
میاد یه عدد n رو میگیره و ترید رو میگیره. خب یه سری اینجا متغیرها داریم، آ شمارنده همون r در حقیقت میشه چی؟ این عرض بازه های ما. ببینید مثلا اینجا این r ما میشه این، و نارنجش کنم این میشه اینجا، یعنی این عرض بازی ما میشه که اگه ما اگر 100,000 باشه و بیایم به 10 تا ترید تقسیم کنیم، در اگر عرض بازی ما رو بخوایم بگیم، عرض بازی ما میشه اینجا چیه؟ 10,000. خب نه، خب بعد میایم میگیم این عرض بازی بس میشه تعداد عدد ما تقسیم بر تعداد ترید ما عرض بازه رو میده. خب میخوایم استارت و اند بازه هامون رو تنظیم کنیم. میگم ما استارت رو میشه همون 1، اینجا اندمون هم میشه چی؟ همون عرض بازه میشه دیگه، یعنی میشه این میشه اگه به این شکل بکشم، این دقیقاً همین اس ماست، استارت بازه رو نشون میده، به 10 تا بازه تقسیم کردم که میخوام این محاسبات در این 10 تا بازه به صورت موازی با هم انجام بشه. خب این هم میشه چی؟ اندم که در حقیقت اندم ها میشه همون ارمون دیگه، عرضمون رو بدیم میشه چی؟ ارمون. و بعد در هر ترید میام اینا رو به اندازه ارشیف میدم به چی؟ جلو، که تا برسیم به آخر بازم. خب یا رای از ترید ایجاد کردم، یه فوری ایجاد کردیم که داره چی کار میکنه؟ تو این بازه میچرخه از 1 تا 10 تا، گفتیم مثلا با فرض اینکه من 10 تا ترید دارم، این 10 بار این کار میکنه، هر بار یه تریدی ایجاد میکنه، شروع و بار شروع و انتهای ترید رو مشخص میکنه، مثلا میگه از 10 از 1 حساب کن تا 10,000، بعد ترید استارت میکنه، به اندازه ار به اس و ای اضافه میشه، میشه این دفعه اسمون میشه 10,000، اندمون میشه 20,000. دوباره میاد یه تریدی رو با 10,000 و 20,000 استارت میزنه، میره توی تی سه، میاد از 20,000 تا 30,000 استارت میزنه و ترید ها پشت سر هم شروع به اجرا میکنن. خب این ترید های ما هم واسه به یه ترید فانکشنی که اینجا بالا تعریفش کردیم، کارش چیه؟ از شروع تا انتهای بازه شروع میکنه. ببینید یه فوری تعریف کردیم که داره توی میچرخه و چک پرفکت نامبر رو چیکار میکنه؟ اجرا میکنه. و این چک پرفکت نامبر هم که تو مثال قبل نوشتیم دیگه، به صورت نو جی آی ای یا جی آی ای رو گذاشتیم بایپاسش کردیم، به صورت نو جی آی ای داره چیکار میکنه؟ میتونه مثلا موازی محاسبات و چی رو کنترلی رو انجام بده که ببینه این عدد عدد اول هست، عدد کامل هستش یا عدد کامل نیستش، رو برامون انجام میده. بس این ترید های ما T1 T2 T3 در اگر وصلن به این چیه؟ ترید فانکشن ما که استارت و انداشت شده سیت شده و به صورت جدا از هم دارم پرداش میم. ببینیم ما همه مسائل رو نمیتونیم تبدیل کنیم به مسائل مالتی ترید، ما مسائل رو میتونیم تبدیل کنیم به مسائل مالتی تریدینگ که محاسبات هر یونیت میتونه جداگانه از یونیت دیگه باشه، که یک همین مثال که الان زدم همین شکلی هست. شما میتونید چون از هم استقرار دارن و به هم تداخلی ندارن، شما میتونید بهش اینا به یونیت های مختلف تقسیم کنید، هر یونیت بیاد یه بازی رو چک کنه و بتونه از منابع سی پی یو بیشتر استفاده کنه و سریعتر برنامه چی بشه؟ تموم بشه. خب ببینید اومدیم این قسمت اس و ای رو بهش میدیم و میاد این رنج چنگ پویت رو انجام میده. این تابیت چک پرفکت نامبر ما چیه؟ این تابیت چک پرفکت نامبر هم من این پایین چیکار کردم؟ همون مثال تریدر که استارت میشه، بعد تریدر که استارت شد ببینید تریدر به ترید اصلی جوین میشه، گفتم اینا دیگه توضیح نمیدم، برید از ویدیو 25 تا 30 اینا همش توضیح دادم. بعد یه تابی مثلا این لاین نوشتیم، حتما یادتون باشه نوجیای رو باید بذارید، اگر نوجیای نذارید این برنامه نه تنها سریع اجرا نمیشه، به اندازه ترید هایی که میدید کمتر هم میشه، چون اینا رو میذاره توی صف و به ترتیب اجرا، نه به صورت موازی، به صورت سریع اجراش میکنه، چون جی آی جوری اجرای موازی رو چیه در پایتون میگیره. اینو حتما باید نوجیای اینجا بنویسید، ننویسید و دقت کنید این تاب از نوع سی دفه در پایتون، اگر بخواید از نوجیای استفاده کنید سایتون باید نوع تاب ها رو به صورت سی تعریف بشه، سی دف هستش. خب همین مثال قبلیمونه یه آن ساین اینتکا تعریف کردیم، یه اس تعریف کردیم، یه شمارنده داریم، این داره از 1 تا اون عدد میچرخه، چک میکنه که این عدد مکسوم ارهی اون هستش یا نه، اگر بود با اس جمع میکنه و دفعه یه دونه شمارنده میگه بالا، اگر مجموع مکسوم ارهی با خود عدد برابر باشه عدد از نظر ما کامل. چرا من این شکلی نوشتم؟ خب دوستان هی میپرسن چرا از الگوریتم بهینه‌تری استفاده نکرده. ببین یک مثال آموزشی هستش، من میخوام با یک مثال آموزشی که شما قبلا دیدید و سی پی رو خیلی درگیر میکنه این
این بحث های مارت تریدینگ و اینها بیشتر در پروسس هایی که بهشون میگم اوورهد سی پی یو دارن، یعنی پردازشی دارن، بهتر عمل میکنه. اگر اوورهد آی او ای داشته باشن زود خوب خودشون رو نشون نمیدن. این مثال یه نوع برای مثالی هستش که زیاد با بحث های چی داره محاسبات دیگه، جمع و به اضافه و ضرب و تقسیم و اینها هست، اینا اوورهد پردازش زیادی ایجاد میکنن. میخوام همین مثال انتخاب کردم و یعنی این الگوریتم های بهینه تری هم داره میشه بهش راحت تر نشه. من خواهم اینجا به یه شکلی سی پی رو درگیر کنم که شما ببینید که این تاثیرهای این مالتی تریدینگ یا این بهبودهای پرفورمنسی که داریم توی برنامه انجام میدیم چه تاثیری صورت اجرا داره. خب و این هم میاد اجرا میکنه. خب ببینید ما تقریبا به عدد 13 و 39 این دفعه رسیدیم. اگر با مثال قبلی استفاده میکردیم یه تقریبا 0.5 ثانیه اینها بهبود پیدا کرده. خب ممکنه بگید چرا این اتفاق نیفتاده. خب ما اومدیم این یک محاسباتی از 1 تا 100 هزار تبدیل کردیم به 10 تا پردازش همزمان و انتظار داشتید که شما خب این زمانش بشه چقدر؟ 0.1 محاسبات همون زمان قبل انجام بشه. خب چون اینجا ببینید این محاسباتی که داریم انجام میدیم دیگه بهتر از این صورت نمیشه بالا رفت. خب تو این شکلی یعنی خب برام تو ویدیوهای بعدی من بهبودش هم میدم، اما این دیگه محاسباتون در حد سی نیتیو دارن انجام میشن دیگه. هر چقدر ما بخوایم تو این مثال تو این بازی کوتاه هر چقدر اینا زیاد یا کم کنیم زیاد تأثیری نخواهند گذاشت. اما اگر بازار خیلی زیاد بدید تست کنید، اگر بازار خیلی زیاد بدید میبینید که در اون حالت چیه، خیلی سرعت چیکار میکنه، تأثیر میده. خب اینجا من 0.5 ثانیه اختلاف ایجاد کردم. اگر بازارها رو زیاد، تعداد ترید رو زیاد کنید و بازار رو بزرگ بدید، تأثیر خودش رو به برنامه میذاره. فقط الان نگاه کنید، من اول یه نکته بهتون بگم، بعد حتما وارد مسیر پروژه بشید. این PTNN و اینو من یه بار پاک کنم و دوباره بیگ بگیرم، اینو که شما هم ببینید همین کد ببین PTNPYX رو من دوباره بیگ میگیرم، میگم پایتون اینو بیگد کنم، ببینید رفت بیگدش انجام داد. خب و بعد میام فایل تست هفت رو چیکار میکنم، این فایل تست هفت ماست که داره از BNMT استفاده میکنه، اینو رام میگیرم. خب میگم آقا 100 هزار رو با 10 تا ترید برامون چیکار کن، محاسباتش انجام بده. خب ببینیم روی زمان چه تأثیری میذاره. خب تقریبا به زمان 13 و 6 دهم دفعه اول که اجرا کردم شد 13 و 6 ثانیه. دوباره اجراش میکنم، میزنم 100 هزار تقسیم به 10 تا ترید، در مدل 13 این دفعه چند رو داد؟ 7 دهم داد. خب بریم این دفعه من تعداد ترید رو زیاد کنم ببینیم چه تأثیری رو برنامه میذاره. زدم 100 تقریبا داد چقدر؟ 13 و 52 ثانیه. من خب یه بار دیگه اجرا میکنم، دفعه ترید رو واقعا تعدادش بیشتر میکنم، 10 هزار 100 هزار تقسیم میکنم به 1000 تا ترید، میگم با 1000 تا ترید محاسبات انجام میدم. و یه نکته نگاه کن، قشنگ داره مشخصه سی پی یو داره درگیر شد. اون قبلا اگه برنامه اجرا میگه یه سی پی یو ما درگیر بود، اما الان میخواد نگاه کنه قشنگ داره ترید ها رو چیکار میکنه، یه سی پی ها توضیح میکنه و ببین بدتر شد. میخواستم اینو ببینید وقتی در این نوع محاسبات دیگه وقتی ترید ها رو خیلی زیادتر کنید، همین سویچ کردن درسته ما خب کانتکست سویچینگ نداریم، مالتی پروسسینگ نیست درسته ما، اما خب کانتکست کردن همین وسط این ترید ها باعث میشه که تعدادشون خیلی زیاد باشه، سرعت چی بشه، نه تنها بهتر نشه چیه، سرعت رو این مقدارم چیه بدتر میکنه. باید خب با همون تعداد ببینید این دفعه هم یکم کمش کنم، میگم آقا 10 هزار 100 هزار این دفعه با مثلا 5 تا ترید حساب کن. نه در این داره نشون میده که بهتر شد. خب در ادامه با میریم در آموزش های بعدیمون با OpenMT و بحثای پاور پروسسینگ خود سایتون از لایبرری های خود سایتون استفاده کنیم، ببینیم چه تأثیری در سرعت اجرای پروژه های ما خواهد داشت.